من همیشه خود را خوشبخت می حسابم. میدونی برای چی؟ برای آن که من از کسی چیزی انتظار نمی شوم. انتظاری همه وقت درد است. زندگی کوتاه است. برای همین زندگی را دوست دار. خود را خوشحال احساس نما و همیشه تبسم کن. پیش از سخن گفتن گوش کن. پیش از نوشتن اندیشه کن. پیش از برباد دادن مبلغ با زحمت مبلغ را به دست آر. پیش از طاعت نمودن ببخش. پیش از کسی را آزار دادن احساس نما. پیش از بدبینی دوست دار و پیش از مرگ زندگی کن. این زندگی بی بقا روزی به آخر می رسد. این جبر و ظلم و هم جفا روزی به آخر می رسد. در هر قدم کرده خطا گفتیم صدها ناسزا. این کرده های ناروا روزی به آخر می رسد.